پهپادهای ایرانی در آسمان آمریکا خودنمایی کردند. ناو پهپادبر ایران در آبهای آمریکا عملیات اجرا کرد. مقامات آمریکایی 50 پهپاد ایرانی وارد حریم هوایی آمریکا شدند و ما نتوانستیم کاری کنیم. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. چند روز پیش بود که خبری مبنی بر ورود دسته‌ای از پهپادها به آسمون نیوجرسی آمریکا پخش شد که بعدش مشخص شد این اولین بار نیست که این اتفاق افتاده و بالای 3000 گزارش مبنی بر دیده شدن این پهپادها بوده و اولین کشوری هم که به شک کردن کار اون بوده ایران بوده، به طوری که نمایندگان چندین بار اعلام کردن که این پهپادها از طرف ایران فرستاده شدن. در این برنامه ابتدا نگاهی کلی به این موضوع خواهیم داشت، بعد میریم سراغ بحث ایران که آیا تواناییش رو داریم؟ آیا اصلا کار ما بوده یا نه؟ چون اگه کار ایران باشه عواقبی برای ما خواهد داشت، مثل اقدام متقابل. اگه هم کار ما نباشه و کار کشور دیگه ای باشه، برای اونا هم عواقب داره. اما حالا چه کشوری میتونه جای ایران این کارو کرده باشه که در آخر ویدیو بهش خواهیم پرداخت. پس آخر ویدیو همراه ما باشید. فقط قبل از شروع لایک و کامنت یادتون نره، چون به تیم جنگاور انرژی میده و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. در جلسه‌ای برخی از نمایندگان کنگره جهت بررسی حوادث اخیر در ایالت نیوجرسی حضور یافتند. در این جلسه نماینده FBI ولر به همراه نماینده گمرک و گشت مرزی آمریکا و نماینده وزارت دادگستری برای شهادت در مقابل کمیته امنیت داخلی آمریکا فراخوانده شدند. ولر در پاسخ به سوالات کنگره در نهایت گفت: من پاسخی در مورد اینکه چه کسی مسئول پرواز پهپادهاست ندارم، اما ما فعالانه در حال تحقیق هستیم. پس از این جلسه کمیته امنیت داخلی آمریکا، سناتور جفرسون وندرو از ایالت نیوجرسی طی مصاحبه‌ای در فاکس نیوز مدعی شده که 1 ماه پیش یک ناو پهپادبر یا ناو مادر ایران از سواحل کشورمون جدا شده و اکنون در سواحل شرقی آمریکا یا اقیانوس اطلس در حال انجام عملیات‌های شناسایی با پهپادهای خودش در نیوجرسیه. سناتور وندرو در این مصاحبه چند بار تاکید میکنه که این ادعا رو بر اساس اطلاعات بسیار معتبر منابع خودش به دست آورده و این موضوع رو بسیار نگران کننده خونده. لحظاتی پیش سخنگوی پنتاگون نیز در واکنش به این موضوع گفت: هیچ مدرکی وجود نداره که پهپادها از یک نهاد یا کشور خارجی باشند. البته پهپادها متعلق به نیروهای مسلح آمریکا نیز نیستند. سردرگمی بین گفته‌های سناتورها و نمایندگان آمریکا پیرامون رویت پهپاد در نیوجرسی در حدی بود که گفتند حریم هوایی آمریکا بی صاحب شده. طی یک هفته گذشته مقامات محلی و ایالتی نیوجرسی در حال بررسی موضوع پرواز پهپادها هستند و بیش از 3000 گزارش رویت پهپاد از مردم دریافت کردند. با این حال تا این لحظه این پهپادها ناشناس باقی موندند. جان برامنیک، سناتور ایالت نیوجرسی، خواستار ایجاد وضعیت اضطراری محدود برای ممنوعیت هواپیمایی بدون سرنشین شده و ای گفته این پهپادها ظاهراً در ابعاد اندازه یک خودروی سواری هستند و بسیار بزرگتر از مدل‌های سرگرمی یا آرسی هستند. نیکول ماریوتاکیس، نماینده منطقه 11 نیویورک در استاتن آیلند و بروکلین، گفت که بر اساس گزارش‌های واصله به وی، پهپاد بر فراز یک نیروگاه برق و پل ورازانو مشاهده شده که در مجاورت پایگاه گارد ساحلی فورت واتسورث و فورت همیلتونه. او افزود اونها بر فراز زیرساخت‌های حساس پرواز می‌کنند و این واقعیت که ما نمی‌دانیم آنها چه هستند یا چه کسی پشت سر آنهاست یا چه می‌کنند برای من بسیار نگران کننده است. نماینده مجلس کریس اسمیت از نیوجرسی گفت: یکی از افسران ایالتی 2 شب پیش مشاهده کرده که 50 فروند هواپیمای بدون سرنشین از سمت اقیانوس اطلس وارد شدند. و افزود یکی از قایق‌های گارد ساحلی آمریکا بین 12 تا 30 فروند از این پهپادها رو برای مدتی تعقیب کرده. باید اضافه کنم که رئیس FBI هم بعد از این صحبت‌ها از شغل خودش استعفا داده و این خودش نشون از اوضاع نابسامان در پی ورود این پهپادها داره. اما این اتفاق چقدر میتونه کار ایران باشه؟ آیا واقعا ایران پشت این اتفاقه؟ در مرحله اول این پهپاد باید از یک جای پرواز کرده باشه، حالا یا کشورهای اطراف یا شناور. در ابتدای صحبت سیاستمداران آمریکا کلمه ناوهای هواپیمابر یا همون پهپادبر رو شنیدیم. اما آیا واقعا ناوهای پهپادبر ایران اون نزدیکی‌ها هستن؟ توجه شما رو به این تصویر ماهواره‌ای جلب می‌کنم. تصویر ماهواره‌ای ناو شهید باقری و ناو شهید مهدوی در نزدیکی بندر عباس که نشون میدن هیچ ناو پهپادبری نزدیک آمریکا نیست که ایران ازش بخواد برای عملیات استفاده کنه. از سناریوی اول رد میشه. میمونه سناریوی دوم، یعنی استفاده از کشورهای اطراف.
کوبا و ونزوئلا دو تا کشورهایی هستن که میتونن از اونجا پهپاد بلند کنن. اما حالا میرسیم به بخش پهپادها. همینطور که توی گزارش اومده پهپادها بزرگ بودن، حتی بزرگتر از خودرو. در مرحله اول بعضیا گفتن از سری پهپادهای هگزاکوپتر هستن که از شناورهای کوچکی نزدیک ساحل پرواز میکنن و میرن داخل آمریکا. این پهپادها برد محدودی دارن و نمیتونن خیلی وارد بشن و به احتمال زیاد هم وسط راه باهاشون درگیر بشن و از بین برن. با این حال یکی از احتمالات بوده. اما اگر ایران از کشورهای اطراف استفاده کرده، فقط یک پهپاده که در حال حاضر رونمایی شده و میتونه با استفاده از نقاط کور وارد بشه. اونم چیزی نیست جز سری خانواده پهپادهای پنهانکاری سیمرغ. بیاید بیشتر با این پهپادها آشنا بشیم. شاید 161 و 141 نمونه 40% آرکیو 170 هستند. تفاوت بین پهپاد شاهد 141 و 161 در اینه که شاهد 161 از یک موتور جت و شاهد 141 از موتور پیستونی به عنوان پیشران استفاده میکنه. شاهد 161 پهپادی با ماموریت مراقبت رزمی و بیشینه برد 500 کیلومتریه و میتونه تا ارتفاع 25000 پا پرواز کنه. بیشینه سرعت این پهپاد 275 کیلومتر بر ساعت و وزن برخاست اون 70 کیلوگرمه و میتونه تا 2 بمب رو با خودش حمل کنه. شاهد 181 و شاهد 191 نمونه 60% آرکیو 170 هستند. در سال 94 نوبت به ساخت نمونه 60% این پهپاد با نام شاهد 181 و شاهد 191 میرسه. پهپاد شاهد 191 از موتور جت و شاهد 181 از موتور پیستونی در قسمت پیشران خودش بهره میبره. شاهد 191 پهپادی با ماموریت سه‌گانگی شناسایی رزمی و مراقبتیه که بیشینه برد اون 1500 کیلومتر و مداومت پروازی اون 4.5 ساعته. این پهپاد قادر تا ارتفاع 25000 پایی و با سرعت 350 کیلومتر بر ساعت پرواز کنه. بیشینه وزن برخاست این پهپاد 500 کیلوگرمه و میتونه 2 بمب رو نیز با خودش حمل کنه. شاهد 171 نمونه 100% آرکیو 170 که سیمرغ هم نام داره. پس از ساخت نمونه های 40 و 60% حالا نوبت به ساخت پهپاد نمونه 100% و یا 1:1 آرکیو 170 میرسه. پهپاد شاهد 171 که نمونه 1:1 پهپاد آمریکاییه برد عملیاتی 4400 کیلومتری داره. این پهپاد از یک موتور توربوفان به عنوان قوه پیشران استفاده میکنه و با ماموریت شناسایی مراقبت قادر تا ارتفاع 36000 پا اوج بگیره و 10 ساعت به صورت مداوم پرواز کنه. بیشتر وزن برخاست اون 3070 کیلوگرم و سرعت اون نیز 460 کیلومتره. اما حالا کمی با موتور این پهپادها هم آشنا بشیم. موتور توربوجت 894 که در پهپاد شاهد 191 استفاده شده. این موتور توربوجت طول 625 میلیمتر و قطر اون 272 میلیمتره. حداکثر دور موتور 600,000 دور در دقیقه است و تولید تراست اون به 110 کیلوگرم نیرو میرسه. و پهپاد مذکور با این موتور 34000 پا سقف پروازی داره و میتونه به سرعت 8 ماخ هم برسه که سرعت واقعا خوبیه. نوع سوخت این موتور JP8 و JP5 و جت A1. اما نسخه کوچکتر این پهپاد یعنی شاهد 161. این پهپاد در خودش از موتور توربوجت 840 استفاده میکنه. طول این موتور 385 میلیمتره و حداکثر دور موتور 96000 دور در دقیقه است و میتونه تا 40 کیلوگرم نیرو تراست ایجاد کنه و به سقف پروازی 26000 پا برسه. نوع سوخت این موتور هم JP4 و جت A1. اما آیا امکان داره ایران از پهپاد دیگه ای استفاده کرده باشه؟ بله، ایران پهپادهایی هم داره که پنهانکار باشن و رونمایی نکرده باشه. اونا هم میتونن. اما جز ایران چه کشور دیگه هم میتونه در این کار نقش داشته باشه؟ چین کشور دیگه هستش که میتونه همه این ماجرا زیر سرش باشه. چون قبل‌تر هم با کوادکوپتر و هگزاکوپتر از این دست اقدامات کرده بود و میشه احتمال داد که کار اون هم باشه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چندین ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.